Yandola dapat janet jika nutuk mana nikisatan masa bersentuhan dan supaya anda saya untuk selesai yang coba singgung tuan asos aslan asar mesti langsung sama kombinasi imam kombinasi nyalna kombinasi langsung kombinasi zandana kombinasi nyitana kombinasi dars chana kombinasi yang cio dan salpana Muhammad Muhammad Netsum na Ali Netsum Allah jangan yani pakai sisi Bismillah Bismillah ibadah dosa nagala ya Yusuf صحت لوزنان علی زرد مریض سونان علی زرد मोहब्बत करोगे अली इब्न अबी तालिब से क्या मोहब्बत करोगे जो अली खामनेई से नहीं कर सकते जो अली खामनेई की कदर नहीं कर सकता तो अली इब्न अबी तालिब की कदर क्या करेगा जो अब जुमला कह रहा हूँ जो इस खाकी की कदर नहीं कर सकता वो उस नूरी की कदर जो इस मजाजी की कदर नहीं कर सकता वो उस हकीकी की कदर क्या जो इस नायब की कदर नहीं कर सकता वो उस असल की कदर क्या در جریان سفر رهبری فرمودند اگر مردم می‌دانستند که استقبال این سید چقدر ثواب دارد هیچ کس در خانه نمی‌ماند. هر کس کوچکترین حرفی در تضعیف مقام رهبری بزند خدا او را نخواهد بخشید. این مرد بزرگ عز اسلام است. گوشتان به دهان رهبر باشد چون ایشان گوششان به دهان حضرت مهدی است. حمایت از رهبری امروز واجبتر از زمان امام است. ایشان ستون خیمه مرجعیت است. اگر ایشان نبود ما هم نبود. من به آیت الله خامنه ای ارادت کامل دارم. رهبری نه پست است و نه مقام بلکه امام جامعه است. هر لفظی غیر از امام خامنه ای جفاست به ایشان. خامنه ای کوثر است و دشمن او ابتر است. اگر رهبری حرمت نداشته باشد امروز هیچ کدام از ما ایرانی ها حرمت نخواهیم داشت. تبعیت از حکم حکومتی ولی فقیه بر مراجع هم واجب است. چه کسی را بهتر از ایشان داریم که با تمام وجود مقابل دنیای زورگو ایستاده و دنیا هم از ایشان حساب میبرد و ما باید او را کمک کنیم. ایشان در دیداری رهبری را ودیعت الله خواندند. امروز آبروی اسلام وابسته به آبروی ایران است و آبروی جمهوری اسلامی وابسته به آبروی آیت الله خامنه ای است.